خدا رو شکر برای یه روز دیگه و یک ساعت دیگه که در کنار هم هستیم و امروز میخوایم از کلام خدا بشنویم و پیامی رو دوباره در ابتدای این ماه دوم سال اول فوریه با هم دیگه مرور کنیم و یک کمی فکر کنیم ببینیم مسیری رو که ما در پیش گرفتیم در زندگیمون امروز آیا این چرخهای این قطار و ریل و این واگن در ریل قرار داره و مسیر درستی رو داریم میریم. این کاریه که در 3 ماه اول سال همیشه ما انجام میدیم. یک چیزی که کلام خدا همیشه به ما میگه، خدا من و شما رو دعوت کرده به آرامش خودش. اون ما رو دعوت کرده که در او آرامی پیدا کنیم، در او مأوا بگیریم، در او آرامش خودمون رو به دست بیاریم. بارها راجع به این موضوع موعظه شنیدید، تعلیم دیدید و صحبت‌های مختلف رو درک کردید. آرامشی که توی اون رشد کنیم. توی چند هفته گذشته راجع به این خیلی صحبت کردم. آرامشی که توی اون رشد ما میتونیم بکنیم. آرامشی که توی اون میتونیم از خدا بشنویم و اراده اون رو چنان که بر آسمان است بر زمین ما به انجام برسونیم. پس حتی برای اینکه اراده خدا و کار اون رو روی زمین انجام دادن ما نیاز داریم که وارد این آرامی خدا بشیم. برای اینکه حرکت کنیم رو به جلو، برای اینکه خودمون رو بتونیم به جلو بکشونیم، نیاز داریم به این آرامش، به این مأوایی که خدا به ما میگه. و امروز میخوام دعوتتون کنم با همدیگه صحبت کنیم راجع به کلمه‌ای به نام اگر. همونطور که توی تایتل برنامه دیدید امروز موعظه ما یه اسم داره: اگر اتفاق بیفتد. میخوام امروز یک کم این اگر رو با هم دیگه عمیق بشیم روش. میخوام یکم بیشتر روش فکر کنیم. میخوام یکم بیشتر اون رو درک کنیم. کلمه‌ای که شاید هر روز داره توی زندگی من و شما عمیق و پررنگتر و بیشتر داره میشه. هر روزه وقتی خبرها رو داریم میبینیم، وقتی سوشال مدیا رو بالا و پایین میکنیم، وقتی تلویزیون نگاه میکنیم و توی کانالهای تلویزیون بالا و پایین میشیم، یکی پس از دیگری ذهن ما رو یه سری اگر پر میکنن. اگر دیر برسم سر قرار، اگر توی ترافیک گیر بکنم، اگر شغلم رو از دست بدم، اگر فلان اتفاق بیفته. گیر کردیم توی یک سری اگرها و انگار این اگرها هر روز انقدر داره بیشتر و قدرتمندتر میشه که ما رو به جایی میرسونه که فلج میشیم. دیگه از اون حرکت رو به جلو خبری نیست. دیگه از اون آرامشی که بهش دعوت شده بودیم خبری نیست. چون اگرهایی که برای زندگی ما میگیم اگر اتفاق بیفتد اومده و زندگی من و شما رو فلج کرده. به عنوان یک انسانی که شدیم انگار مارگزیده‌ای که از ریسمون سیاه و سفید میترسه، تبدیل شدیم به کسی که هر کاری میخواد دست بزنه، هر تصمیمی میخواد بگیره، به هر کسی میخواد اعتماد بکنه. اگر این هم مثل اون بشه چی؟ اگر این شریک هم مثل اون شریک قبلی باشه چی؟ اگر این بچه هم مثل بچه قبلی منو آزار بده چی؟ اگر این رفیق و همراه هم، این برادر هم، این خواهر هم مثل دیگران خیانت بکنه چی؟ و اینها باعث میشه یواش ما به جایی برسیم که فلج بشیم. اگر رابطم دوام نیاره، اگر این بشه، اگه اون بشه. اگرهایی که هر روز داره توی زندگی ما نقش پررنگتری رو ایفا میکنن. اینها انقدر یواش وارد زندگی ما میشه و ما رو به فلجی میبره، به جایی که دیگه هیچ حرکتی نمیتونیم بکنیم و نگاهمون رو از روی صلیب بر میداریم و برمیگردیم به اینی که به اینجا میرسیم: اگر این حل نشه من کاری رو دیگه نمیتونم بکنم. همونجا انگار اتراق میکنیم، همونجا میشینیم تا از اون شرایط، از اون جایگاه اون اگر عبور کنیم.
تا این مسئله من، تا این ترس من حل نشه، من نمیخوام به جلو برم. به عبارتی بگم انگار وارد وادی تاریک شدیم و میگیم تا این وادی تاریک به روشنایی تبدیل نشه من نمیتونم برم، من فلجم، من اینجا افتادم. و کلام خدا ما رو تشویق میکنه که به جلو بریم و از اون عبور کنیم. نگرانی ها میاد وقتی اگرهایی که اتفاق میخواد بیفته، اگرهایی که در ذهن ما هر روز میاد انقدر خودش رو پررنگ میکنه که یواش یواش نگرانی ها میاد. نگرانی ها تمام وجود ما رو میگیره، استرس تمام وجود ما رو میگیره و هر روز بیشتر و بیشتر فلج میشیم. و توی فلج شدن دیگه نمیشنویم، فلج میشیم حتی توی شنیدن. قرار بود در آرامی خدا دعوت شدیم در اون وارد بشیم، اراده او رو بشنویم و بر زمین اون رو به انجام برسونیم، اما الان ما فلج شدیم حتی تو شنیدن. نه میشنویم نه میخوایم که بشنویم. میگیم آقا بذار این مشکل اگر من اول حل شه، بعد تو این مدتی که گذشت خب میدونم بچه‌هایی که توی ترکیه بودن حتی خیلی توی فشارهایی بودن، میدیدن خواهر و برادرها رو نمیدونم میگیرن، دیپورت میکنن، اذیت میکنن. مسائل مالی خود ایران، مسائل بالا و پایین های ایران، ازدواج های و روابطی که صدمه خورده بود، حتی رابطه های برادر و خواهرای که به هم میریزه، به هم میخوره. و این ما رو به یه جایی میبره که میگیم اگر بعدی هم این بشه چی؟ اگه برای من هم اتفاق بیفته چی؟ اگر و فلج میشیم و تمام وجود و زندگی و زمان خودمون رو دیگه میذاریم که این اگر حل بشه. و تا موقعی که این اگر حل نشه من نمیخوام انگار از این جایی که هستم به بیرون برم. نه حرکتی میکنیم نه چیزی میشنویم. اگرهایی که اعتماد به خدا رو هر روز در ما کم و کمتر میکنه، کم رنگتر میکنه. خسته میشیم و فقط نگاه میکنیم میبینیم توی زندگیمون دور خودمون چرخیدیم. سفر روحانی ما به خودمون میایم میبینیم شده سفر روحانی که فقط دور خودمون چرخیدیم. مثل قوم خدا وقتی از مصر اومدن بیرون، یادتونه سالهای سال دور خودشون فقط چرخیدن چون در اگرها گیر کردیم. و در دور خود چرخیدن رشدی نیست، بلکه بی‌اعتمادی هر روزه به خداست که داره رشد میکنه. نمیتونیم به هدف بزنیم. تیر و کمان رو وقتی میکشن که به هدف تیر رو بخوان رها کنن، حتی اگر یک درجه انحراف داشته باشه به هدف نمیزنه. ما خیلی وقتا توی هدف زندگیمون نمیتونیم بزنیم، نمیتونیم بریم جلو چون که فلج شدیم از اگرها. میخوام تشویقتون کنم که به یاد بیارید اگرهایی رو که توی سال گذشته توی زندگیتون بود. امروز اونها وضعیتشون چیه؟ اگرهایی که توی زندگی من اومدن و خیلی پررنگ بودن. اگر این اتفاق بیفته، اگر این طور بشه، اگر اون طور نشه. امروز اون وضعیت ها چطوره؟ توی سال گذشته رو بیارید، 2 سال گذشته رو به یاد بیارید. جاهایی که اگرها شما رو فلج کردن، نگرانی های آینده. میخوام دعوتتون کنم به یک مصاحبه کوتاه با یکی از خواهران انجام دادم. میخوام این رو با هم دیگه بشنویم. شاید به شما هم کمک کنه که اگرهایی که شما رو فلج کردن رو به یاد بیارید و این اگرها امروز باید بفهمیمشون و بعد راه حلی که از این اگرها عبور کنیم، از این وادی‌های تاریک عبور کنیم، از این شرایطی که توش گیر کردیم عبور کنیم. پس با هم میریم این مصاحبه رو میبینیم و برمیگردیم. سلام میکنم به مائده عزیز. امروز مهمان این موعظه ماست و
ماهده جان، میخوام اول از همه سلام کوتاه داشته باشی با بیننده ها و بعد امروز ما راجع به اگرها صحبت کردیم. میخوام تو به ما بگی کوتاه و مختصر اگرهایی که توی زندگی تو رو فلج کردن و شاید تو هم به یه جایی رسیدی و بگی تا این اگر حل نشه من حرکت رو به جلویی نمیتونم داشته باشم. میخوام از تو بشنویم. مرسی. اول منم سلام میکنم به شما و همه عزیزان. مرسی از دعوتتون و خدا رو شکر برای این فرصتی که هست میتونم از اون چیزی که واقعا تجربه کردم اینجا بگم. خب من فکر میکنم اگرهای خیلی زیادی رو توی زندگیم تجربه کردم، خیلی زیاد و به دفعات. فکر میکنم هممون مواجه هستیم با این قضیه، اگرهایی که واقعا میاد باعث میشه این شادی و انگیزه ما گرفته بشه. خیلی کوتاه اگه بخوام راجع به اون چیزی که در یکی دو سال اخیر خودم پشت سر گذاشتم صحبت کنم، نمیدونم چقدر تایم دارم، ولی دوست داشتم با دو تا تجربه عنوان کنم این رو. قسمت اول چیزی هست که خب توی ترکیه من باهاش مواجه شدم به خاطر حالا پرونده هایی که اونجا دولت ترکیه مدام حکم دیپورتیا رو میداد، پرونده ها رو ریجکت میکردن، میبستن و این قضیه باعث شده بود که ترس تمام وجود منو فرا بگیره و مدام با خودم میگفتم اگر از خونه برم بیرون پلیس منو بگیره چی؟ اگر نمیدونم منو بندازن توی کمپ و دیپورت بشم به ایران چی؟ چه اتفاقی میفته؟ این اگرها مدام سوالهایی بود که توی ذهن من بود و واقعا تمام این ترس ها و تمام این اگرها، تمام اون شادی که شاید میتونست خیلی روزهای عالی تری رو من با خانوادم بتونم سپری کنم، پشت سر بذارم، بیرون با هم بریم، تمام اون شادی رو این اگرها گرفت و باعث شد که حتی من شاید یه کوچه پارک با ما فاصله داشت ولی باعث می شد که من حتی خواهر کوچیکترم من پارک نبرم، چون گفتم اگر برم بیرون و پلیس توی پارک باشه و بخواد مدارک ما رو چک کنه چی؟ پس این قضیه واقعا تمام اون شادی من رو ازم گرفت. و یه اگر دیگه ای که خیلی دوست داشتم کوتاه اینجا عنوان کنم، ام، زمانی که شما برنامید عزیز به من گفتید که یه پیامی رو در قالب موعظه آماده کنم برای کلیسا، یادم پیام راجع به انتظار بود. تایتلش هم این بود که وقتی در انتظاری. و من اومدم راجع به ایلیا و انتظارات صحبت کردم، انتظار، فصلهای انتظاری که ما هر کدوممون توی زندگی میکشیم. و در بازه زمانی خیلی کوتاه بعد از اون پیغامی که من آوردم، خود من وارد یه فصل خیلی سختی از انتظار شدم و دقیقا اون پیغامی رو که اون روز برای کلیسا بردم خودم توی زندگی شخصی باهاش مواجه شدم و اون رو چشیدم و زندگیش کردم همون رو. و همین قضیه واقعا و چه اتفاقی افتاد باعث شد که مامان من به خاطر عارضه مغزی که براش پیش اومد رگهای اصلی مغزش پاره بشه و مدت طولانی رو توی کما و قسمت آیسیو بودش. و همین قضیه واقعا باعث شد که مدت طولانی از اینکه دوباره بخوام توی کلیسا خدمتی داشته باشم، از اینکه دوباره بخوام پیام بیارم برای کلیسا، واقعا این مسئله منو ترسیده کرده بود. و تنها چیزی که میگفتم این بود که اگر دوباره بیام برم توی کلیسا پیام بدم، نمیدونم اگر با یک چالش عجیب تری مواجه بشم چی؟ اگر تایتل پیام من چیزی باشه که بعدها خودم اون رو دوباره تجربهش کنم چی؟ و واقعا این مسئله باعث شد که یه مدتی رو من فلج روحانی شده بودم کاملا و از خدمت ها حتی منو استاپ کرده بود. ولی چیزی که واقعا من رو بلند کرد توی اون شرایط سخت، توی اون قسمت ها، کلیسا بودش. و واقعا امروز خدا رو شکر میکنم برای کلیسا، برای شما، برای خواهر و برادرام که هر کدومشون به نوعی با صحبت ها دوباره من رو احیا کردن، دوباره من رو بلند کردن. تعالیم کلیسا که توی همون بازه زمانی داشت تعالیم کلیسا گفته میشد، واقعا خوراکی که به کلیسا داشت داده میشد، چقدر باعث شد که من توی اون دوران دوباره بلند شم و به یاد بیارم که چقدر خداوند ما اتفاقا قادره تا ما رو احیا کنه و چقدر اگه شرایط سخت هست ولی خداوند میگه که نزد من بیا، من اون آرامی رو به تو میدم و من تو رو از شرایط عبور میکنم. تو با من هست که از این موانع
بلند میشی، از این موانع رو به جلو میری و بدون من هیچی. و واقعا تمام این تعالیم کلیسا و صحبت‌های تک به تک عزیزان در کلیسا بود که توی اون زمان من رو دوباره بلند کرد. حالا یه سوال دارم مائده جان، تو گفتی زمانی که به خصوص مامان مریض شده بود، خب خیلی اگرها توی ذهن ما میاد، اگر این اتفاق بیفته، اگر حرفای دکتر درست پیش بره، اگر اتفاقی برای خود مامان میفته و همه اینا باعث میشه که تو فلج باشی. میدونم دوران خیلی سختی رو تو پدر و خواهر برادرات پشت سر گذاشتید. سوالم اینجاست، آیا تو همه اون زمانی که خب این مسائل پیش اومده بود و این اگرها تو رو فلج کرده بودن، میدونم خب توی خیلی از جلسات تعلیمی نبودی، نمیتونستی باشی، شرایط خیلی خوبی نبود و اینجا اشاره کردی به اینی که کلیسا و برادر خواهرها چطور کنار تو ایستادن. میخوام بدونم که چطور کنار تو ایستادن. منظورت از این کنار من ایستادن چی هست؟ میتونی در چند تا جمله فقط این رو برای من بگی؟ خب از همون لحظه اولی که این اتفاق افتاد، همون ثانیه اول، حتی قبل از این که بخواد آمبولانس به خونه برسه، واقعا بچه ها بودن که کنار ما بودن. لحظه حتی من، خواهرام و بابامو تنها نذاشتن و توی اون بازه زمانی که ما حتی نمیتونستیم بریم خونمون به خاطر اینکه خب مامان نبود، مامان توی کما بود، اون خونه دیگه خیلی به شدت برامون دلگیر شده بود و حتی نمیخواستیم کلید بندازیم، در رو باز کنیم. هر کدوم از بچه ها ما رو دعوت میکردن خونه هاشون، حتی شبا ما کنار اونا بودیم، با هم دعا میکردیم، با هم پرستش میکردیم. چقدر می اومدن. شما حتی یه زمانی همین رو میگفتید که کلیسا الان توی بیمارستان داره برگزار میشه. چقدر واقعا همه بچه ها یک دل می شدن، می اومدن کلیسا و پشت در آیسی و شروع می کردیم با هم پرستش کردن، شروع می کردیم با هم دعا کردن و واقعا چه اتفاقهای عجیبی اونجا افتاد. چقدر خداوند توی اون قسمت ها، توی اون زمان هایی که کلیسا توی بیمارستان داشت تشکیل می شد، چقدر خداوند از طریق کلیسای خودش واقعا کار کرد. پس میخوام بگم فقط این نبود که بچه ها کنار ما بودن، بلکه با دعاهاشون، با پیام دادن ها، با اینکه نترس، خدا هست، خدا مامان رو بلند میکنه، خدا مامان رو یک بار دیگه یه تولد تازه میبخشه، با یه جمله اینطوری واقعا چقدر دلگرم ما رو میکردن. و حتی چقدر زمانهایی که من و پدرم بیمارستان بودیم، پیش مامان بودیم، خب خواهر کوچیکم رو راه نمیدادن، ولی بچهای کلیسا بودن که خواهر من رو نگه میداشتن و تک به تک اینها واقعا کارهایی بود که خواهرها و برادرهایی که در کلیسا پیدا کردیم برای ما انجام دادن. مرسی. بله، وظیفه کلیسا خیلی مهمه. به عنوان خواهران برادران، ما ایمانداران هر کدوممون وظیفمون خیلی مهمه و در ادامه این موعظه دعوتتون میکنم که یاد بگیریم در شرایطی که خواهر برادرهامون یا خودمون توی این اگرها گیر میکنیم و فلج میشیم، چطور میتونیم یکدیگر رو بلند بکنیم. مرسی مائده جان. خب خدا رو شکر از خواهرمون مائده شنیدیم. نمیدونم شماها چی به یاد آوردید وقتی مائده راجع به جاهایی که خودش فلج شده صحبت کرد، با اگرهایی که اومدن. اگر برای مادرم این اتفاق بیفته، اگر پلیس این اتفاق بیفته، اگر مشکل مالی اینجوری بشه. دیدیم اون چه شرایطی رو گذرون و میخوام امروز تشویقتون کنم که متمرکز بر هدف باشیم و به هدف بزنیم. در قسمت اول موعظه خودم گفتم که اون تیر و کمان حتی که 1 درجه انحراف پیدا کنه به هدف نمیزنه. اینی که مرتب متمرکز هدف باشیم به شدت مهمه، چون اگرها اجتناب ناپذیر هستن و مرتب در زندگی من و شما میان و مرتب میگیم اگر این بشه، اگر اون بشه، اگر این اتفاق بیفته، اگر اون اتفاق نیفته. و یادمون باشه که اینها اگرهایی هستند که از خدا نیستند، اگرهایی هستند که بار سنگینی هستند از سوی دشمن برای من و شما. من و شما رو خسته میکنن، من و شما رو از جلو رفتن فلج میکنن تا من و شما به زیر فشار بریم، تحت فشار باشیم و این اگرها وزنه‌های سنگینی میشن، به پاهای من و شما چسبیده. کلام خدا میگه این بارهای اضافی،
و گناه که آسان به دست و پای شما میپیچه رو رها کنید. نگاه رو روی صلیب بدوزید، روی هدف بدوزید، چون اینها خیلی راحت به دست و پای ما این اگرها بسته میشن و میپیچن. در افسسیان خدا به ما میگه که به چه چیزهایی فکر کنیم، به چه چیزهایی بیاندیشیم و میگه به آن چیزهایی که شایان ستایش هست. نگاه کنیم ببینیم توی همین اوضاعی که اگرها میاد، نگاه کنیم ببینیم نعمتهای خدا، رحمتهای خدا به اطراف من چیه؟ برادرم، خواهرم، کلیسا، خانوادم دور و بر من هستن. من باور کنید خیلی وقتا به امریکایی ها میگم و شاید حتی شما عزیزانی که در ترکیه یا جای دیگه هستید میگم این کتاب مقدسی که دست شماست روزی 10 بار براش باید شکر کنید، چون واقعا خیلی از عزیزان ما توی ایران منتظرن که کتاب مقدس خودشونو داشته باشن. وقتی به این اگرها میرسید اول از همه با شکرگزاری فکر و اندیشه خودمون رو درست کنیم. خیلی وقتا ما روی اگرهایی که ما رو فلج کردن ایستادیم و امروز زمان اونه که بگیم خدایا بیا اینها رو از من بردار و من اینها رو میخوام بدم در دستان تو. کلام خدا بگه بیایید نزد من ای گران باران، من به شما آرامی میدم. میخوام دعوتتون کنم بریم با هم دیگه به مرقس باب 5 و نگاه کنیم به داستانی که اگری میاد و جایگزین تمام اگرهای فلج کننده میشه. داستان میدونیم در مرقس باب 5 داستان از اینجا شروع میشه که عیسی وارد شهری میشه و اونجا مرد دیو زده رو داره شفا میده، کسی که هیچ کس نمیتونه از پس اون بر بیاد. میبینیم اینجا عیسی اون رو شفا میده و پس از اون وارد شهری میشه که دختر یایروس مرده، مریضه و در حال مرگه و در همین سفری که عیسی داره به سمت خانه یایروس میره خبر میرسه که دختر یایروس مرد. عیسی با جمعیت زیادی روبرو شده، همه اومدن دنبال شفا، اومدن دنبال تعلیم، اومدن که اون رو ملاقات کنن، در مورد عیسی شنیدن و حالا عیسی با شاگردانش و جمعیت خیلی زیادی و همینطور یایروس دارن به سمت خانه یایروس میرن تا دختر اون رو شفا بده و بیدار کنه. و ما در این حین یه زنی میاد معروف به زنی که خونریزی داره، 12 سال خونریزی داره. همه شما این داستان رو میدونید چون بارها و بارها حتی به صورت تئاتر در کلیسا اون رو درس دادیم و آموزش دادیم که داستان چیه. همتون حتما اینها رو به یاد میارید. زن خونریزی یک اگر داره در آیه 27. اگر به ردای او دست بزنم، اگر ردای او را لمس کنم. این زن هزاران اگر فلج کننده داره. 12 سال بود که میگه هر چی پول داشت، هر چی به اصطلاح هزینه‌ای داشت داده بود به دکترها، داده بود به طبیب، انواع و اقسام راه‌ها را رفته بود و شفا نگرفته بود و خونریزی داشت. اگر در راه معبد کسی به اون دست میزد یا به کسی برخورد میکرد باعث نجسی او میشد و نمیتونست در معبد بره اون و همه ازش فرار میکردن، همه رفتار بدی باهاش داشتن. پس ببینیم اگرهایی داره که میتونه فلجش کنه. اگر من دست به ردای عیسی بزنم و خونریزی دارم و اگه کسی بفهمه، اگر کسی بفهمه، اونجا رفتار خوبی با من نخواهند کرد. اگر در مسیری که دارم دنبال اینها میرم، اگر کسی من رو خونریزی من رو بفهمه، رفتار سالمی با من نخواهند کرد. هزاران اگر از ذهن این زن میتونه رد بشه که اون رو فلج کنه و باعث بشه که از شهر، از مردم، از بودن در کنار عیسی بخواد که دور باشه، بخواد بیرون شهر بمونه. اگر من رو بگیرن، اگر
اگر من رو کنار بزنن، اما اون یک اگر رو جایگزین تمام اگرهای فلج کننده میکنه و اون اینه که نگاهش به مسیح باشه و میگه چی؟ اگر ردای او را لمس کنم. 12 سال خونریزی داره، کلی طبیب، هزینه، نمیدونم خرجهای خیلی زیاد، و حالا به یک اگر چسبیده. اگر به ردایش دست بزنم. این اگر فلج کننده نیست، این اگریه که داره اون رو میکشونه تا از وادی تاریک زندگیش عبور کنه. اون حرکتیه که داره اون رو از مثل دریای سرخی که باز میشه، انگار داره از این دریا عبور میده اون رو. این اگریه که به حرکت تو رو در میاره. اگر ردای او را لمس کنم. و این زن حرکت میکنه و عیسی رو لمس میکنه و خیلی زیباست. میخوام نتیجه اینی که شما اگرهای فلج کننده رو کنار بزنید و به اگری بچسبید که عیسی مسیح و شفای اونه، نتیجه اون چی میتونه باشه. در مرقس میگه عیسی برگشت، خیلی کار برای انجام داره میره به خونه یایروس و دخترش. همه منتظرن، قرار شفای بزرگی اتفاق بیفته، قرار تعالیم بزرگی رو بده. مهمتر از همه عیسی داره میره که بره به روی صلیب، خیلی کار برای انجام داره، اما در این شلوغی میسته و میگه چه کسی مرا لمس کرد. صحبتی که اینجا عیسی میکنه انگار اینه، چه کسی اگرها رو کنار زد، چه کسی اگرهای فلج کننده زندگیش رو کنار زد و من تبدیل شدم به مسیر و هدفش و تمرکزش. زن میترسه، شاگردها تعجب میکنن، این همه کار، این همه جمعیت، حتی به عیسی میگن بابا این همه آدم اینجاست، ما توی فشار آدم ها هستیم، هر لحظه یه نفر داره با تو برخورد میکنه و حالا تو میگی کی منو لمس کرد؟ و عیسی میگه آره، چون کسی که من رو لمس کرد با بقیه متفاوت بود. این کسیه که اگرها رو کنار زده، فلج بودنها رو کنار زده و میخواد که صدای من رو بشنوه، میخواد که شفای من امروز توی زندگیش باشه. اون طالب اینه و تفاوتیه که با همه جمعیت داره. و بعد زن اعتراف میکنه که من دست زدم، من این تفکر رو داشتم. و عیسی بهش میگه برو و از این بلا آزاد باش. از کدوم بلا؟ از همون اگرهایی که فلج کننده بود، نگرانی ها بود، دردها بود، 12 سال فشار روحی و روانی و جسمی بود. عیسی میگه تو از اینها آزاد خواهی بود. میدونی چرا؟ چرا آزاد خواهد بود؟ چرا رها خواهد بود؟ چون اگری رو چسبید که فلج کننده نیست. اون از دریای سرخش عبور کرد، اون از رودخانه اردنش عبور کرد. اینجاست که صدای عیسی رو میشنویم وقتی در پس تمام اگرهایی که هر روز توی زندگی من و شما هستن و ما رو فلج میکنن برگردیم و اجازه بدیم که ردای عیسی ما رو از اینجا عبور بده. اجازه بدیم که شرایط عیسی و فرمان او و اراده او و قلب او من و شما رو عبور بده. وقتی به این میرسیم عیسی شروع میکنه با ما سخن گفتن. عیسی میسته برای طرز تفکری که متفاوت از بقیه است، برای عملکرد کسی که عملکردش متفاوت از دیگرانه. خیلی ها دنبال عیسی بودن، شاگردان و دیگرانی که از عیسی شنیدن عاشق عیسی بودن، عیسی رو دوست داشتن، به دنبال عیسی راه افتادن. اما یک نفر اونجاست که اگرهای فلج کننده رو کنار زده
و اگر خودش رو کرده، اگر به ردای عیسی دست بزنم شفا پیدا خواهم کرد. یادمه اوایل دوران کووید بود و تازه این قرنطینه های خانه ها و توی خانه ماندن ها شروع شده بود یا داشت شروع می شد. یادمه توی همون حین واقعا خدا هدایت کرد که برای یه سمینار در مورد اقتدار عیسی، اقتداری که عیسی به ما میده، من سفر کنم به ترکیه و هیچ وقت این سمینار رو یادم نمیره. یادمه که برای این سمینار به خانه یکی از عزیزان رفته بودیم و تقریبا فکر میکنم 30 تا 40 نفر اونجا از عزیزان ایماندار می اومدن برای این سمینار، این دوره‌ای که راجع به اقتدار در عیسی با هم دیگه صحبت میکنیم و تأییدی واقعا از خدا داشتیم برای این سمینار در پس تمام اون ترس‌های کووید و ویروسی که اومده بود. یادم یه خواهری اونجا بود که در دوران کووید یکی از کسانی بود که شاید خیلی زیاد میترسید، خیلی استرس داشت، خیلی ترس ها داشت و خودش رو تقریبا توی خونه قرنطینه کامل کرده بود، با هیچ کس رفت آمد نمی کرد، حتی با وسواس خیلی زیادی زندگی می کرد. و یادمه وقتی این سمینار زده شد و این خواهر دعوت شد به این سمینار، وقتی اومده بود از اینی که دقیقه به دقیقه آدم ها دارن وارد این سمینار میشن و از سر کار اومدن، از بیرون اومدن، شاید خیلی از اینا حتی در جمعیت سر کار خودشون بودن و حالا وارد سمینار میشن و تقریبا یه شوک بزرگ بود برای این خواهر نسبت به ترسی که داشت، نسبت به اگرهایی که اگر این آدم در جمعیتی که بوده ویروس گرفته باشه، اگر این آدم کووید داشته باشه، اگر منتقل بشه، اگر من بگیرم، اگر این جمعیت بگیرن. در پس تمام این اگرها ایستاده بود به روی پیام خدا. یادمه خیلی میترسید، ولی یادمه که در پس همه ترساش ایستاد تا پایان این سمینار در مورد اقتدار. و اونجا اقتدار مسیح رو دیدیم که تمام این 30-40 نفر چندین روز با هم بودن و کنار هم زندگی کردن و تا حتی چند هفته بعد از این سمینار هیچ کس هیچ صدمه ای ندید، هیچ ویروس یا هیچ کوویدی به هیچ کس صدمه ای نزد، چون اقتدار خدا اونجا بود و فرمان خدا اونجا بود. اگر ردای او را لمس کنم، در پس همه ترس ها، در پس تمام اگرهایی که میاد هر روز توی زندگیم، اگر لمس کنم. کتاب اشعیا باب 43 ببخشید آیه 2 اینطور میگه: مترس، زیرا که من تو را فدیه دادم و تو را به اسمت خواندم، پس تو از آن من هستی. چون از آبها بگذری من با تو خواهم بود و چون از رودها عبور نمایی تو را فرو نخواهند گرفت و چون از میان آتش روی سوخته نخواهی شد و شعله‌اش تو را نخواهد سوزانید. کلام خدا به ما میگه که چون از آبها بگذری من با تو هستم. خیلی وقتا فکر میکنیم که این یعنی اوکی دیگه، یعنی من تو هر سختی میفتم خدا میاد منو آزاد میکنه و نجات میده. آمین. اما این مسیریه که میگه مسیر منه، اون آبهایی که باید ازش بگذری و من تو رو تو این مسیر دارم میبرم. اون آتشهاییه که باید ازش بگذری و من تو رو به اون مسیر میبرم و از اونها عبور خواهم داد. اگرهای توی مسیر اجازه نده تو رو فلج کنن، چون تو فرا خونده شدی، تو دعوت شدی که از این آبها گذر کنی، تو دعوت شدی تو از این آتش عبور کنی. کلام خدا ما رو دعوت میکنه تو از این رودها باید عبور کنی. آره، اگرهای زیادی میاد تو این مسیر زندگیت، تو این دورانی که امروز داریم راجبش صحبت میکنیم. شاید من و شما خیلی از چیزهاییه که امروز من و شما رو فلج کرده، اما خواست خدا، وعده خدا برای من و شما اینه
من با تو هم. تو از اینها عبور باید بکنی. اجازه نده اگرها تو رو فلج کنن. بچسب به اگری که داره میگه هرگز تو را ترک نمی کنم. اگر ردای او را لمس کنم. این ایمانیه که من و شما داریم. در عبرانیان باب 13 آخرین باب عبرانیان آیه 5 همینطور میگه هرگز تو را ترک نخواهم کرد. اجازه بدید بخونیم این آیه ها رو با هم دیگه. عبرانیان باب 13 من از آیه 5 میخونم. کردار شما از محبت نقره خالی باشد و به آنچه دارید قناعت کنید، زیرا که او گفته است تو را هرگز رها نکنم و تو را ترک نخواهم نمود. بنابراین ما با دلیری تمام میگوییم خداوند مدد کننده من است و ترسان نخواهم بود. اگر من و توی مسیحی امروز ایمان داریم که خدا مددکار ماست، به پشتوانه آیه قبلیه، به پشتوانه آیه 5 تو را هرگز رها نکنم و تو را ترک نخواهم نمود، به پشتوانه این وعده که وعده دهنده امین داره میگه، ما قدمی برمیداریم و میگیم خداوند مدد کننده منه. اگر به ردای او دست بزنم خدا مدد کننده منه. ترسان نخواهم بود. انسان به من چه میتواند کند؟ توی کتاب دانیال یادم پارسال چندین موعظه راجع به این داشتیم، از کوره های آتش بیرون شوید. در کتاب دانیال دوستان دانیال رو نبوکدنصر دستگیر میکنه به خاطری که اون رو پرستش نکردن و میخواد که در کوره آتش بندازه و 7 برابر اون کوره آتش رو داغ میکنه نسبت به همیشه. انقدر که حتی نگهبانانی که نزدیک کوره بودن میسوزن. اما شدرک، میشک و ابدنغو چی میگن به نبوکدنصر؟ میگن خدایی که ما میشناسیم ما رو رهایی میده، ولی اگرم نده ما هنوز فرمان اون رو رعایت میکنیم، فرمان اون رو میچسبیم، هنوز امیدمون به اونه، چون اون هرگز ما را ترک نخواهد کرد. و بعد میبینیم در کوره آتش میگه 3 نفر رو به کوره میندازن، اما میگه 4 نفر در کوره هستن و 4می به پسر انسان میماند. خداوند با من و شماست. نگاه میکنیم میبینیم در مسیری که داریم، در آبهایی که باید بگذریم، از رودهایی که باید عبور کنیم، از دریاهایی که باید بگذریم، خدا با من و شماست و هدفش اینه که من و شما رو عبور بده. و با کتاب خروج میخوام تموم کنم، کتابی که هدف امسال کلیسای اسمیرنا، آن چیزی که خدا هدایت کرده. موسی در خروج باب 3 میبینیم موسی وقتی مصری رو میکشه به مصر، به بیابان میره و سالها در بیابان هست. وقتی بوته آتش رو میبینه، بوته‌ای که داره میسوزه اما خاکستر نمیشه، موسی میره جلو و خدا میگه من ناله های قومم رو شنیدم موسی و میخوام اونها رو بیارم بیرون. خیلی جالبه. اگرهای موسی رو اونجا ببینیم. اگه منو نپذیرن چی؟ اگر من برم اونجا فرعون، نوادگان فرعون منو بشناسن، منو میکشن. اگر منو شناسایی کنن چی؟ اگر خانواده یهودی هایی که میشناسم بخوان منو بفروشن چی؟ اگر و اگرهایی که هر کدومش میتونه فلج کنه. مثل من و شما هر روز با این اگرها توی سرمون جنگی داریم. اما موسی تمام این اگرها رو کنار میزنه و حتی به پیش فرعون میره و حتی به اون میگه که اگر قوم منو رها نکنی بلا بر تو نازل خواهد شد. یک چیزی گرفته در بوته آتش و اون کلمه‌ای که خدا بهش میگه من هستم آن که هستم.
موسی یه چیزی رو گرفته که فراتر از هر اگر دیگه ای داره بهش نگاه میکنه. فراتر از حتی اگر جونم رو از دست بدم، اگر این مشکل پیش بیاد، اگر نمیدونم من رو شناسایی کنن، اگر فرعون نمیدونم بخواد منو بکشه. جمله‌ای که خدا بهش میگه من هستم آن که هستم. امروز اگه بدترین اتفاق میفته، یادمون باشه خدا تغییر نخواهد کرد و من و شما رو میخواد که از سختی عبور بده. وسط این سختی جا نزن، وسط این سختی با اگرهایی که میاد فلج نشو، چون خواست اون اینه که چون عذابها بگذری من با تو خواهم بود. چون از رودها عبور میکنی من با تو هستم، تو رو ترک نمی کنم. این مسیریه که من میخوام تو عبور کنی. خیلی وقتا با اولین اتفاقی که میفته جا میزنیم، فلج میشیم و دور خودمون میچرخیم. امروز پیام خدا در این موعظه واقعا برای من و شما اینه: جا نزن و دور خودت نچرخ. امروز میخوایم اشیاء ربانی بگیریم، میخوایم با هم دیگه به نان و محصول تاک در شراکت، در اتحاد با هم دیگه بگیریم. خواهش میکنم عزیزانی که تو کلیسا هستن، در هر جایی که هستید، این محصول تاک و نان رو پخش کنید توی کلیسا برای عزیزان و بیام امروز چند لحظه ای واقعا بگیم خدایا، حتی اگه تمام اینایی که توی فکر منه، همه این اگرهایی که اگر اتفاق بیفتد، اگر اتفاق نیفتد، خداوندا هرگز تو را ترک نخواهم کرد، چون تو من را ترک نمی کنی. هرگز تو را رها نخواهم کرد، چون تو من را رها نمی کنی. خداوند مدد کننده من است. بگیم من در دستان قادر مطلق هستم. من در دستان قادر مطلق هستم و او مرا وا نخواهد گذاشت. با این تفکر به سفره خدا، به شام خداوندی نزدیک بشیم، چون عیسی با این طرز تفکر به روی صلیب رفت. عیسی با این طرز تفکر بر روی صلیب برای گناهان من و تو مرد، در قبر گذاشته شد و در روز سوم قیام کرد. بیایم امروز اعلام کنیم خداوندا، مثل یک طفلی کوچک واقعا در آغوش تو هستم. چقدر سرود زیباییه. این سرود رو اجازه بدید از تفکرات من و شما عبور کنه. چون طفلی کوچک در آغوش تو آرام میگیرم. این آرامی که اول موعظه صحبتشو کردیم، آرامی که من و شما به اون دعوت شده، آرامی که من و شما دعوت شدیم، آرامیه که بدونیم همچون طفلی کوچک در آغوش او ما رو ترک نمیکنه. اجازه بدیم این کلمات همین سرود به یادمون بیاد. لمس کن قلبم رو. با من باش پدر. اون وعده داده با من و توه. اجازه بدیم این در ما ریشه بگیره. این هفته خیلی راجع به موعظه سر کوه حتی صحبت کردم توی تعالیم. عیسی میگه اجازه بدیم کلام خدا، اجازه بدیم شریعت خدا، اجازه بدید تحقق پیدا کنه در زندگیتون. میگه اون نان رو گرفت و شکر گذاری کرد. شکر کرد. پولس توی طوفان نان رو پاره کرد، شکست و شکر کرد. توی طوفان، توی همون جایی که 1000 تا دلیل داشت، 1000 تا اگری داشت،
که فلج بشه در اعمال رسولان با 27 خیلی دلایل داشت که بگه اگر کشتی غرق بشه، اگر اصلا بپاشه، اگر من را ببرن پیش قیصر، من رو ببرن به روم، حکم اعداممو بدن، هزاران اگر فلج کننده داشت، اما میگه در اونجا ایستاد، نان رو گرفت و شکرگزاری کرد. این نان نمادی از یادآوری از بدن عیسی مسیح که برای گناهان من و تو به روی صلیب رفت. آیا امروز ایمان داریم که اون برای گناهان من به روی صلیب رفت و کشته شد تا امروز من و تو بتونیم رابطه داشته باشیم؟ امروز من و تو بتونیم بگیم خدا با منه، او منو رها نخواهد کرد، او از آبها مرا عبور خواهد داد. بیاد شکرگزاری بکنیم برای این نان. خداوندا شکرت میکنیم برای بدن تو که به روی صلیب رفت خداوندم، برای گناهان ما. خداوندا با طرز فکری که تو برای نجات ما قدم برداشتی و به روی صلیب رفتی، شکرگزار تو هستیم برای این نان و در اتحاد با خواهر و برادرمون اون رو میگیریم. میگه و پس از اون پیاله رو گرفت و گفت این عهد تازه منه، خون من که برای شما ریخته میشه، برای گناهان شما، برای اینکه رابطه ای ساخته بشه. این طرز تفکریه که من و شما رو به رابطه داره فرا میخونه، رابطه ای که هرگز تو را رها نکنم و هرگز تو را ترک نخواهم کرد، وا نخواهم گذاشت. خداوند شکرگزار تو هستیم برای این پیاله، برای اینکه خداوندم به یاد میاریم تو ما رو وا نگذاشتی و نخواهی گذاشت. در پس تمام خداوندم گناهان و مشکلاتمون تو ما رو وا نگذاشتی. خداوندم تو قدم برداشتی، به روی زمین اومدی، بر روی صلیب رفتی، خون پربهای خودت رو دادی تا امروز ما با تو رابطه داشته باشیم. شکرت میکنیم و در اتحاد با برادر و خواهرامون در این پیاله با هم خداوندم تقسیم میکنیم و اعلام میکنیم خداوندم ما با تو هستیم و تو رو وا نخواهیم گذاشت، چون تو از تو داریم یاد میگیریم. خداوندم همدیگر رو وا نخواهیم گذاشت، چون فکر و قلب تو رو میدونیم و در اتحاد خداوندم این پیاله رو میگیریم. هاللویا. خداوندم شکرگزار تو هستیم، شکرگزار تو هستیم ای خداوندم برای اینی که وقتی به ردای تو قدم میخوایم برداریم و ای خداوندم اون رو لمس کنیم، تو از قبل مهیا کردی ای خداوندم، مهیا کردی تا شفا رو دریافت کنیم، تو مهیا کردی ای خداوندم تا مسیر رو پیدا کنیم. اگر امروز در وادی تاریک هستم ای خداوندم، اگر در دریاهای خروشان جلوی من هستن ای خداوندم، اگر رودخانه های پرفراز و نشیب خداوندم جلوی راه رو گرفتن، امروز ایمان دارم خداوندم تو منو تنها نخواهی گذاشت و من رو عبور خواهی داد. خواست تو اینه ای خداوندم ما رو عبور بدی و به جایی که خودت در نظر داری برسونی. پس ای خداوندم در دستان تو هستیم و با این تفکر میگیم خداوندا اگر تو را لمس کنم شفا با من است. خداوندا در دستان تو هستم، تویی که قادر مطلق هستی و تویی که هرگز ما را رها نخواهی کرد. در نام مسیح خداوندم امروز رو به دستان تو میسپاریم. هفته‌ای که در پیش داریم رو در دستان تو قرار میدیم، در دستان قادر تو قرار میدیم ای خداوندم و اعلام میکنیم این هفته میخوایم تمرین کنیم که روی خداوندم اگری بایستیم که ما را از این وادی ها عبور خواهد داد و اون تنها و تنها تو هستی. در نام مسیح میطلبیم. آمین. آمین. خدا برکتتون بده. آمین که در این مسیر حرکت کنیم و آمین که یک به یکمون واقعا همدیگر رو تشویق کنیم
خواهرمون مائده گفت وقتی توی فلجی های اگرها گیر افتاده بودم چطور کلیسا کنارم بودن، برادر و خواهرم. یکی از وظایفمون همینه، برای همدیگه بایستیم، همدیگه رو در ایمان برانگیزانیم، برای همدیگه دعا کنیم تا از این فلجی ها عبور کنیم، دستان همو بگیریم تا از این دریای شکافته شده ای که میدونیم خدا با ماست با همدیگه عبور کنیم. آمین که واقعا این اتفاق در فرهنگ ما ایرانی ها بیفته. خدا برکتتون بده. روزتون بخیر.